سلام دوستان عزیز کانال بانی با سلیقه به کانال ما خوش اومدین. امروز میخوایم ترشی بادمجون با هم دیگه درست بکنیم. ترشی بادمجون یکی از خوشمزه ترین و ساده ترین ترشی هاست. خیلی زود آماده میشه. نیاز به مواد اولیه زیادی هم نداره و خیلی هم دیر خراب میشه نسبت به ترشی های دیگه. خب اول باید چی کار بکنیم؟ بادمجون های هر چی بادمجون های ریزی انتخاب بکنید، ترشی بادمجون شما خوشمزه تر و ظاهرش خوشگل تر میشه. پس بادمجون های کوچیک و قلمی رو انتخاب بکنید. بادمجون ها رو قسمت کلاهکش رو میبریم، خیلی از ته نبرین که این قسمتش هم برش میدیم. خب از شکم بادنجون هم یه برشی میدیم. همه بادنجون ها رو به ترتیب بالاش رو تمیز میکنیم و شکمش رو برش میدیم و بادنجون ها رو داخل آب جوش به مدت 10 دقیقه میذاریم تا یک مقدار نرم بشه و بپزه. دوستان یه نکته بگم اینجا، شما میتونید داخل سرکه هم بذاریم بپزه، یعنی اصلا آب جوش نداشته باشه، کلن سرکه باشه، نصف قابلمه سرکه باشه و بادنجون ها رو بذارید داخل اون سرکه 10 دقیقه بپزه و ترشی بادنجون رو درست بکنید. منتها تفاوت آب جوش و سرکه در این هستش که شما اگه تو سرکه بذاریم بپزه، ترشی بادنجون شما خیلی تندتر و ترشتر میشه، ولی اگه داخل آب جوش بذاریم بپزه، ترشی بادمجون شما خیلی ترش نمیشه و اینکه باید بذارین خوش بشه. از داخل آب جوش که در آوردین، بادمجون ها رو باید کامل بذارین خوش بشه و بعد داخل اون ظرف ترشی بذارین. ولی اگه با سرکه درست بکنین نیازی به خوش شدن نداره، چون خراب نمیشه. داخل ظرفی آب میذاریم میجوشه و به آب در حال جوش نمک و سرکه اضافه میکنین. نصف لیوان سرکه برای این اندازه آب بسه. حالا بادنجون ها رو میچینیم داخلش. حدود 8 الی 10 دقیقه زمان میبره تا بادنجون ها یه خورده نرم بشن. نذارین زیاد له بشن که بعدن که بخوایم داخل شکمش مواد بذاریم بادنجون ها از هم وابره. پس 8 الی 10 دقیقه بعد بادنجون ها رو آبکش میکنیم و بعد بقیه مرام. بادنجون ها رو من گذاشتم توی آبکش. آبش باید کاملا کشیده بشه و آبی نمونه. میتونی شب تا صبح بذارین، صبح کاملا آبش کشیده شده و بعدا داخلش رو پر بکنیم. تو این فاصله که آب بادنجون ها کشیده بشه، سبزی های معطرتون رو پاک میکنیم، میشوریم و میذاریم خوش بشه. سبزی های معطر شامل شوید، ریحان، نعنا و ترخون و مرزه هستش. یه بوته سیر هم پوستش رو میکنیم و خرد میکنیم و میذاریم خشک بشه. کاملا باید مواد ترشی خشک بشه و بعد بریزیم داخل بادنجون ها. بادنجون ها وقتی که آبش رفت، الان شروع میکنیم و داخلش رو پر میکنیم. داخل بادنجون ها سبزیجات معطر، سیر و فلفل من میریزم. اگه فلفل شما خیلی تون بود مثل فلفل من، کم بریزیم. من یه دونه فلفل رو خرد کردم و میریزم اینجا. بادنجون هایی که پر کردیم توی ظرفمون سرکه میریزیم.
بعد اندازه سرکه بریزیم که روی تمام بادنجون ها رو بپوشونه. در ظرف رو میذاریم و یک هفته تو فضای آشپزخونه میذاریم تا ترشی بادنجون اون برسه. دوستای عزیزم، ترشی بادنجون ما بعد از یک هفته آماده شده و قابل استفاده هستش. توصیه که من دارم این ترشی رو زیاد خیلی زیاد درست نکنیم، چون بعد از یک مدتی له میشه، مخصوصا اگه بیرون باشه. کم کم درست کنیم، بذاریم داخل یخچال و تازه به تازه مصرف بکنی. اگه زیاد درست بکنیم و بادنجون رو هم باشه برای مدت زیادی، یک ماه دو ماه، اینها له میشه. یه نکته که من بگم این هستش که ترکیبات وسط این سلیقه‌ای هستش. بعضی ها هویج هم میریزن داخلش. من هویج دوست نداشتم و نریختم. شما میتونید هویج بریزین، یه خورده رنگش خوشاب و رنگ‌تر میشه، چون نارنجیه، اینها مثلا سیاه هست، یه خورده رنگش خشنگ‌تر میشه. و اینکه اگر سبزیجات تازه در دست از نداشتین، از سبزیجات خشک هم میتونین استفاده بکنین. شوید خشک، نعنای خشک، مرزه خشک، ولی بهتر هستش که تازه استفاده کنین. اگه نبود یا نتونستین تهیه بکنین، خشک هم میتونین استفاده بکنین. و یک نکته خیلی مهم که اول ویدیو هم گفتم، اگر با آب میپزین بادنجون ها رو، حتما باید آبش بره که ترشی شما خراب نشه. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشیم و مورد پسند و استفادهتون واقع شده باشه. اگه نکته نظری پیشنهادی دارین، زیر همین ویدیو برام کامنت بکنین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.